अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। ولی قبلش باید یه کاری برام انجام بدی. بله بگین چه کاری؟ ببین من الان از اینجا میرم خونه. آبجی اتفاقی که نباید میافتاد افتاد. منم نمیدونستم. واسه همین اینجوری شد دیگه. شهزاد، من کلا فراموش کرده بودم که دوربینو از اونجا بردارم. همش تقصیر منه. از شانس ما هنیا بعدش هیچ کاری نکرد. خب الینا هم حق داشته دیگه. شهزاد همش اشتباه من بوده. خدا رو شکر الان دیگه همه چی خوب شده. من همش در دعا هستم. امیدوارم از این به بعد همه چی خوب بمونه. خب دیگه آبجی، من بعداً بهت زنگ میزنم. باشه عزیزم، بعداً حرف میزنیم. خداحافظ. حرفامو خیلی با دقت گوش کن. طلاها رو هر جا که بردی دوباره بذار سر جاشون، وگرنه واسه تحویل دادنت به پلیسا اصلاً دیر نمی‌کنم. 24 ساعت فرصت داری. طلاها یا زندان. امیدوارم طلاها رو آورده باشی. اسین هیچ طلایی پیش من نیست. آخه چرا به حرفم اعتماد نمی کنی؟ اصلا یه کاری کن. پلیس رو خبر کن. من آمادم. آره پس فکر کنم که حتما باید پلیس رو خبر کنم. اسین من همسرتم. چت شده؟ تو منو ول کردی و به حرف خدمتکار و زن دوستت اعتماد میکنی؟ راستی یکی از دوستاتو دعوت کردم اینجا. میخوای ببینیش؟ کدوم دوستم؟ بریم من میبرمت پیشش. زود باش دیگه. اسین شوخیت گرفته؟ هی بابا حالا بریم. بیا. اما تو بیا. بیا. اول تو. شما کی هستی؟ اسین این کیه؟ دوست تو؟ نشناختیش؟ نه من اینو نمیشناسم اسین. واقعا؟ من اولین بار این آدم رو میبینم. حتما سوء تفاهمی پیش اومده. شما کی هستین؟ منصور یه دقیقه اون گوشی تو بده. پس تو اینو نمیشناسی.
پس تو این عکس‌ها کیه کنارش؟ فوتوشاپه. استین این عکس فوتوشاپه، مگه میشه؟ شما کی هستی؟ برای چی دنبال من راه افتادی؟ چرا عکسمو فوتوشاپ کردی؟ من که گفته بودم هیچ وقت گردن نمیگیره. استین این داره دروغ میگه. بر علیه من نقشه کشیده. دختری عوضی، همه آدما تو این دنیا دروغ میگن به جز تو، ها؟ من آدم عوضی و فریبکاری مثل تو کل زندگیم ندیدم. استین باور کن اینا همشون دروغ میگن. من نمیدونم چرا اینو بیبی خالده و صاحب خان به من یه همچین تهمتایی میزنن. لطفاً بهم اعتماد کن، به حرفای اینا گوش نده استین. به تو اعتماد کنم دیگه؟ به تو؟ منصور، اون چیزی که تو شرکت بهم گفتی و الان به این بگو. انا تو بهم نگفته بودی که الینا رو بترسونم و تهدید کنم تا اینکه تو ازش انتقام بگیری؟ استین این آدم دروغ میگه. من بهت میگم این آدم دروغگوه. هانا تو چرا همچین کاری کردی؟ مگه تو به این نگفتی که الینا رو تهدید بکنه؟ واسه این که نامزدی من و الینا به هم بخوره. من همچین چیزی نگفتم. مگه تو بهش نگفتی که الینا رو از چشم بندازه و یه آدم بدکار جلوه بده؟ نه و بابت این کار پول زیادی بهش دادی؟ و اون پولو تو از من گرفتی و بهش دادی؟ نه خیر، اونو که شد. خوبه، حداقل به همین بهونه خودت اعتراف کردی که بهش پول دادی، حتی اگه پول شهزاد بوده. استین به من گوش بده. من زنت هستم، نه همه واقعیت رو بهت میگم. تو به این آدم بگو که از اینجا بره. من خودم همه چی رو بهت میگم. این منو تهدید میکرد. این یه آدم عوضیه. این بهت گفتم برو از اینجا. خودم توضیح میدم. هانا، من با تموم هوش حواسم تو رو طلاق میدم. تو دیوونه شدی. هانا، من تو رو طلاق میدم. اینو نگو استین، ساکت باش. هانا، من تو رو طلاق میدم. هانا تو؟ خدا به خیر بگذرون. دوباره برگشتم. یعنی چی؟ استین طلاقم داد. از اون خونه ای که رفته بودم برای همیشه برگشتم. چی؟ طلاق؟ اما چرا؟ چون تو تقدیر من همین نوشته شده مامان. کافیه دیگه. ازم سوال نپرس. من برای همین نصیحتت کردم. گفتم خودتو تغییر بده. گفتم مراقب زندگیت باش. اما تو به حرفام گوش ندادی. کار دل تو کردی. مامان تو اصلا نمیشنوی نه؟ طلاقم داد، طلاق. ولی تو هنوز داری به من طعنه میزنی، سرزنش میکنی.
امروز و بیخیال شو، منو ببخش محض رضای خدا. سرزنش نمی کنم، طعنه هم نمی زنم. بهت میگم ببین چه کارایی با خودت کردی، با من چه کارایی کردی. مطلقه شدی، برای بار دوم. راحت میگی طلاقم داد. اسین طلاقت داد؟ ای خدا، ای خدا، آخه من چی کار کنم؟ این دختره چی کار میکنه؟ آخر منو میکشه. به یکی که اسمش منصوره پول داده بود که بیاد الینا رو تهدید بکنه. ما رو بگو، حنا رو باور کرده بودیم. چقدر دختر فریبکاری از آب در اومد. اون عکسایی که نشون داد همشو فتوشاپ کرده بود تا الینا رو بخواد پیش من یه دختر بدکار جلوه بده. آره دیدی منم چقدر به الینا بد و بیرا گفتم. طفلکی چقدر گریه میکرد. میگفت به این فرصت توضیح بده. ولی من به حرفاش گوش ندادم. میدونی چیه؟ این وسط من یه دوست خوبم رو از دست دادم. از دوران بچگی با هم دوست بودیم. حتی رابطمون از برادرم به هم نزدیکتر بود. این حنا همه زندگیمو نابود کرد و رفت. و الینا دوبار خیلی بد دلشو شکستم. چه مزخرفات و حرفایی که بهش نزدم. این حنا چه موجود خطرناکیه. تو این مدت هممونو گول زد. و میدونی ارسلا با دروغا و حقوقا و کلکاش چقدر از من پول گرفت، اونم قبل از عروسی. بعدش هم از کمدم طلاها، جواهرات و خدا میدونه چقدر از من پول دزدی کرده. الینا چند بار بهم گفت که از حنا که فکر میکردم آدم خوبی ازش دوری کنم وگرنه رابطمونو به هم میزنه. اما من به حرفش اصلا اهمیت ندادم. من که از خودم متنفر شدم که چطور تونستم دوست صمیمی تنها بذارم. باید با دقت فکر میکردم. من فقط چیزی رو دیدم که حنا بهم نشون داد. واقعا نمیدونم عقل خودم کجا رفته بود. میدونی اگه من اون عکس‌ها رو با دقت نگاه میکردم راحت میفهمیدم که الکی و فتوشاپه. در واقع الان که فکرشو میکنم چهره واقعی الینا نسبت به اون عکس‌ها کاملا متفاوت بود. اصلا خود الینا نبود. نمیدونم چرا اون موقع این عکس‌ها رو به یه آدم با تجربه نشون ندادم. این دختره موزی چه راحت هممونو فریب داد. واقعا که ما کور شده بودیم. حقیقتو نمیدیدیم. نمیدونم ارسلا، من که دیگه انقدر کور شده بودم که به جز اون دختره دروغگو به حرف هیچ کس اعتماد نمیکردم. دیگه نمیدونم چه دروغایی بهم گفته که هنوز ازشون خبر ندارم. خدا رو شکر که بازم زود فهمیدم این چه آدمیه، وگرنه نمیدونم دیگه چقدر میخواست که بهم ضرر و زیان بزنه. همین الانم خیلی ضرر رسونده سین. من فکر میکنم باید از الینا معذرت بخوام. ولی نمیدونم با چه روی این کارو کنم. خب به هر حال مواظب خودت باش، بعداً باهات حرف میزنم. تو هم همینطور. خداحافظ. کجا میری؟ تو عدت هستی میدونی یا نه؟ ببین مامان، این عده برام مهم نیست. دارم میرم طلاها رو بذارم تو گاف صندوق قبل از اینکه اسین بیاد این طلاها رو قایم کنی. مگه نه؟ تو حنا کیفو بده به من. چرا بهت بدم؟ هرچی که توی این کیف حق خودمه. دختر، این کیف اصلا حق تو نیست. باید اونو برگردونی. مامان چرا حقم نیست؟ این طلاها حق مهریه منه. حنا، هرچی که از این طلاها مهریت بردار، بقیه‌شم بده، وگرنه همین الان به پلیس زنگ میزنم.
من این کارو نمی کنم. واقعا؟ کی میتونه مانع من بشه؟ من پلیس رو با خودم آوردم. با یه اشاره من این کیفو ازت میگیره و راحت تو رو با خودش میبره. با زبون خوش میگم این کیفو بده. نه پسرم، دیدی؟ به خاطر تو امروز پلیس اومد در این خونه. نمیده. حنا این کیفو بده به من. مامان من نمیدمش. حنا. دارم بهت میگم این طله های مهریه منه. حنا اینو بدش به من. نه خیر. گفتم ولش کن. نه ولش کن. اینو نمیدمش. ولش کن. اسین داری زیاده روی میکنی. اون کیفو نمیتونی ببری. وای خدا. نوری کجایی؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اسین زنگ میزنه؟ الو؟ الو الینا بدون شنیدن حرفام گوشی رو قطع نکن لطفا. مگه چی شده؟ الینا من خیلی شرمندتم. نمیدونم چطوری حرفمو بزنم، بهت چی بگم، ولی من خیلی معذرت میخوام الینا. من واقعا خیلی شرمندم. هیچ کلمه ای نیست که بخواد شرمندگی منو بیان کنه. واسه چی شرمندی؟ در ضمن بین ما هیچ رابطه ای نیست که نیازی به عذرخواهی یا تشکر باشه. الینا اون آدمی که تو رو تهدید میکرد همه واقعیت رو به هم گفت. اون همه این کارا رو به دستور حنا میکرده. حنا بهش گفته بوده که عکسای تو رو فتوشاپ کنه و برام بفرسته. اوه، پس آقا الان از واقعیت خبردار شده. به هر حال این حرفا دیگه برام مهم نیست. الکی به خودت زحمت دادی، زنگ زدی. من انقدر تو زندگیم جلو رفتم اسین که حتی نمیخوام پشت سرم رو ببینم که کی بهم ضربه زده و کی ضرر زده. خواسته یا ناخواسته من در حقت خیلی بد کردم الینا. من هیچ وقت نمیتونم خودم رو ببخشم. میدونی اسین، وقتی کارت عروسی یه دختر پخش بشه بعد عروسیش به هم بخوره، بعد از اون خانواده اون دختر رو همه فامیلاش تحقیر زیادی رو باید تحمل بکنن. همیشه میگم خدا به دشمنم هم همچین روزی رو نشون نده. اگه ممکنه منو ببخش الینا. الان برام هیچ فرقی نمیکنه. میدونین چرا؟ چون الان شهزاد تو زندگیمه. واسه اومدن اون تو زندگی من حتما لازم بوده که شما بری بیرون. آره تو راست میگی. تو و شهزاد واسه هم دیگه ساخته شدین و کنار هم خوشبخت میشین. میدونی از چی متاسفم؟ اون انگشت اتهامی که روم بلند شد. واقعا ذات زن اونقدر حقیره که هر کی دلش خواست میتونه بهش اتهام بزنه، میتونه بدنامش کنه و اون زن بیچاره همه عمرش باید بدنامی ها از زندگیش پاک کنه. آره؟ من اشتباه خودم رو قبول دارم. گفتم که اسی واقعا برام مهم نیست، باور کن. چون الان شریک زندگی من شهزاده. خدا اونو واسه من انتخاب کرده که به خاطر پاکیم ازم مدرک نمیخواد. دیگه به هم زنگ نزن. خداحافظ. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن
باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. آکسا، تو اینجا چی کار میکنی؟ میخوام دخترم رو ببینم. کدوم دختر؟ مگه از پدر بودن چه وظیفه‌ای رو به جا آوردی؟ فقط همین که تو رگاش خونه توه؟ فقط یه بار بذار اونو ببینم. ذهن معصوم اون بچه رو با خودت درگیر نکن منصور. لطفاً ازش دور بمون. حتی از دور، ولی یه بار بذار ببینمش. لطفاً بهت قول میدم دیگه هیچ وقت منو نمیبینی. باشه، با من بیا. اون تو ماشین نشسته، منو ببین. فقط از دور میبینیش. یادت باشه اگه بخوای اشتباهی کنی، نگهبان واسه گرفتن 10 ثانیه هم صبر نمیکنه. بریم. حنا، داری چی کار میکنی؟ چند بار بهت گفتم به کیف من اصلا دست نزن. تو داری تمام وسایل منو به هم میزنی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. این چیه؟ چرا این عکس‌ها رو گذاشتی؟ عکسای منه. هم خوشگلم، هم جوونم، درس خوندم، 2 تا ازدواج کردم. مگه چیه؟ هنوزم هر کی منو ببینه حسرت خوشگلیمو میخوره. من میگم مامان تو فقط این عکس‌ها رو بهشون نشون بده. دیگه کار دیگه ای لازم نیست بکنی مامان. خود به خود خوششون میاد. امروز چطور بود تو شرکت؟ خوب بود. حسین امروز اومده بود شرکت. اون واقعیت رو فهمیده و خیلی عذرخواهی کرد. شرمنده بود. که اینطور؟ چی بگم؟ اون حنا رو طلاق داده. ما چی میتونیم بگیم؟ تو از شنیدنش تعجب نکردی؟ نه، چون همش رو میدونم. تو میدونستی
ولی به من چیزی نگفتی؟ چون شهزاد گذشته هیچ ارتباطی با حال من نداره. راستشو بخوای اصلاً برام مهم نیست. من خیلی پیش رفتم و نمیخوام برگردم و پشت سرمو ببینم. شهزاد من خیلی خوشبختم و همش به خاطر توه. من خوشحالم چون تو شوهرمی. دیگه بین من و تو هیچ کس نیست. من همیشه کنارتم. همیشه. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया. بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.